اینم یه نوشیدنی گرم برای همسر و پسر هنرمندم. متشکرم خانم. ممنون مامان. پسرم تلویزیون رو روشن کن، قبل از رفتن به مدرسه خبر هواشناسی رو نگاه کن. چشم. ساکنین محترم ماهی تپه، امروز برودت هوا رو به افزایش میره و تا ساعت دیگه یک جبهه آب سرد از طرف تپه‌های شمالی به ماهی تپه میرسه. همینطور احتمال بارش برفک هم وجود داره. خب مثل اینکه قراره امروز حسابی سرد بشه. من میرم دمکرده گرماساز برای پسرم درست کنم که میخواد بره اردو. دستتو درد نکنه مامان. آهی. اینم از این. سلام پسرم. سلام استاد. من بهتر شدم. این اسپری روان سخن گفتن عجب چیز خوبی است. خب بگذاریم. حال آمدم دنبالت تا با هم به مدرسه برویم. ممنونم، خودم میام استاد. سوار شو پسرم، سوار شو عزیزم. راستی دیر ماهی، از برادرت چه خبر؟ بعد از اون پیغام دیگه ازش خبر ندارم. ماهی باهوشی بود برادرت. بهترین شاگردم بود و من بسیار دوستش داشتم، ولی فریب خورد. فریب برادرم را. در سفر اخیر پیگیر اوضاع برادرم پیرقل ماهی بودم. او اندیشه حکومت بر ماهی تپه در سر دارد. گویا غول ماهی را هم او فراخوانده. امیدوارم این بار غول ماهی گورش را نخورد. حق با شماست استاد. مسئله دیگری هم است که میخواهم بدانی. اشتباهاتی که در گذشته انجام دادی بین خودمان میماند. نمیخواهم احساس ناراحتی بکنی. مهم این است که به اشتباهت پی بردی و من هم پیام اخلاقی داستان را مخابره کردم. زین پس هم تا آمدن برادرت بیا و با من در خانم ساکن شو. خیلی ممنون از محبتتون استاد، اما ندارد. من و پدر بزرگت دوستان قدیمی بودیم. حق به گردن من بسیار داشت. خیلی ممنون استاد. سلام بچه ها. سلام دیوایی. بچه ها سریعتر راه بیفتید. باید برای درس تاریخ ماهی تپه به محل نزدیک به دره برویم. بیایید سریعتر راه بیفتید. اینجا رو چه باحاله. چه صخره‌های بزرگی. حالا ندیده بودم. اینجا. بسیار خوب. چه کسی میداند چرا امروز به این سفر علمی آمده ایم؟ آقا اجازه برای کسب علم و دانش. آفرین دانشمند، آفرین. پسرم باد کنکی تو بگو.
میکنم قرار داستان بازگشت ماهی ها به ماهی تپه رو از شما بشنویم. احسنت. داستان بازگشت به ماهی تپه باید عرض کنم سالها قبل که آخرین زلزله در ماهی تپه رخ داد خرابی های بسیاری به بار آورد. بعد از این فاجعه ماهی ها برای سالها این تپه را ترک کردند تا اینکه به علت کمبود آذوقه گروهی از ماهی ها تصمیم گرفتند شرایط را برای بازگشت اهالی به ماهی تپه بررسی کنند. چه کسی میدانند گروه متشکل از چه کسانی بود؟ آقا ما بگیم شما، پیرقل ماهی، ژنرال سیبیلیو، فانوس ماهی جد جیز ماهی، ماهی بالونی جد ماهی بادکنکی و قلدر ماهی پدر بزرگ غول ماهی. ژنرال سیبیلیو آفرین. و اما ماجرا ما همگی از همین دره به سمت ماهی تپه حرکت کردیم. ما مصمم از راهی دور به سمت ماهی تپه رفتیم در حالی که نمیدانستیم چه چیزی انتظارمان را میکشد. هیچ موجود زنده‌ای در ماهی تپه وجود نداشت. اجازه؟ این که گفتید معنیش چی میشه؟ میخوام تو داستان بعدیم ازش استفاده کنم. سیبیل ماهی پسرم اومدی تو خاطره من، بعدم برای تو معنی آن را خواهم گفت. حالا برو. بله ببخشید. عرض میکردم اما مهمترین مأموریت ما سر زدن به موزه کلاه‌های جادویی بود تا با استفاده از آنها دوباره ماهی‌ها را به تپه بازگردانیم و شرایط را به حالت اولیه برگردانیم. می‌دانستیم که در نبود ما ماهی تپه چند باری غارت شده، اما امیدوار بودیم کلاهی به سرقت نرفته باشد. دوستان و یاران، هرچند از دست دادن این گنجینه غم‌انگیز است، اما من پیش از ترک تپه چندتایی از کلاه‌ها را در صندوقچه‌ای مخفی نمودم. ژنرال بیا کمک. آن زمان برای اولین بار به برادرم شک کردم، چون از اینکه فهمید تعدادی از کلاه‌ها مخفی شده بوده اصلا خوشحال نشد. سالها بعد فهمیدم که او در دزدیدن کلاه‌ها دست داشته. قصد دارم در بازگشت به تپه در اینجا مدرسه بنیان بگذارم. چه خوب برادر، چه خوب. من هم به تو کمک خواهم کرد. تنها یک مرحله از سفرمان باقی مانده بود، اینکه از سلامت گالاگولاگولی مطمئن شویم. استاد پیرماهی، معذرت میخوام که دوباره وارد خاطرتون شدم ولی حقیقتش اینجا خیلی برفک اومده و نگرانم که بهمن بیاد، ضمن اینکه آذوقه کلوچه رو به پایانه. با تشکر از وقتتون. آنگونه کنید که ماهی بادکنکی میگوید، همه بیندیشید و در نهایت بگذارید او تصمیم بگیرد. بسیار ممنون استاد. حالا برای کسب اطمینان از سلامت گالاگولاگولی باید زنگ بزرگ را به صدا در می آوردیم. به این صورت سفر اکتشافی ما پایان یافت و ما با دستی پر به سمت سرزمین‌های دیگر حرکت نمودیم و توانستیم ماهی‌ها را به ماهی تپه بازگردانیم. نمیفهمم این خاطری که برفک نداشت. دنبالم بیاین استاد. نکش منو.
تا چند دقیقه دیگه ازشون خبری نشد من میرم دستگاه برفرومو میارم که بریم دنبالشون. منم همرات میام. منم همینطور. ولی نگران نباشین، من مطمئنم اتفاقی نمیافته. پیر ماهی همراه شد. زود باشید عجب کلاس تاریخ پرماجرایی بود. اوف. استاد حال شما خوبه؟ قربون همتون. خب پسرم، اولین جلسه کلاس با پیر ماهی چطور بود؟ خوب بود مامان و البته پرهیجان. پسرم جواب سوالاتت در مورد گذشته و اتفاقاتی که افتاده رو گرفتی؟ تا حدی بله بابا، ولی نه کاملا. خوبه پسرم، مطمئنم به زودی بقیه جوابارم خواهی گرفت. به خبری که همکنون به دست ما رسیده توجه کنید. طبق اعلام سازمان آموزش و پرورش به علت بارش شدید برفک و گرفتگی معابر، فردا مدارس ماهی تپه در تمامی مقاطع و در 2 نوبت صبح و عصر تعطیل می باشد.